اگر 100 سال هم جویی مرا دیگر نمی‌یابی اگر 100 سال هم جویی مرا دیگر نمی یابی شب و روزان خدا گویی مرا دیگر نمی یابی برای من چه پایان داد مخمل هر سرگان تو کی صدر سروی مرا دیگر نمی یابی من آن یک راه یک ربو تمام برای خود رفتم تو کی صدر سروی مرا دیگر نمی یابی بخود جوشیدنی کشکم سای چشمی کساره اگر دریا آموی مرا دیگر نمی یابی بهشت زادم باشی بیش تدرا بیش تمن اگر از چرخ میلوی مرا دیگر نمی یابی
yar ay آمد اجل در نیمی شب پری سراغ مادرم از وهمی جان آمد برون دود از دماغ مادرم هرچند ارزای البحر گلزار باغ مادرم اکنون نگریم چون کنم از درد و داغ مادرم هر دم دو تا شد دوستم از درد و داغ مادرم تا از جان بی وفا رفته سفر در مادرم در ماتم روی گلش جامه پوشید مادرم افتاد از تقدیر از داغ یتیمی بر سرم کردن شادی و طرب این دشمنان مادرم رنگی زردم شاویدی داغی پدر جانم علم سیلی اشکم می چکد چون قطره باران بلم از شکستی دل شده راضی به مرگی خود علم دریغا قد زیبای پدر جانم علم اکنون نگریم چون کنم همه اندر سراغ مادرم سری بالی تر برداشته گفتی بسر یا نصیحت بر تو میگویم قبول کنی بسر خاکتار راست گویی را باید زیر بسر مرد باشن منتی نامر نشو جان پدر سوختن در حسرتی جانی پدر جانم اکنون نگریم چون اندر سراغ ما در
خلق تاجik bahrin ol avara yaşlar şehri Rus atdır gümnoşka beber bir şu bir kavat navarus kampraun muy safidon intizari nafaka Tobba dolar olmadan muhtaç yaştan barsabız Govi şirdar o fırıkta azbara o irak kira Non kavmi rafta bu kuşdar şud bardani Rus Kudakon du tasbara Dar intizari padaran Zavja hava ragar Maunandi murgi bi khuruz Azeri Ermeni Nakastan Kardan kidat Khudaya ra kun Tacikan rahat madat Afrikan Hamazang Nigrani reisya Sad hazaran Tacikan 200,000 همزنان در رسیان آنها رفتم به درگاهی ژینکا اولی اویلی که گیتن کوژینکا خدایا هیچ کس اصلا نبیند روز من چشمی گریان مثل ابری نوهاران سوز من تشفلات هستی برادر تو بخوانین قصه را تا که مردم هم بدان آنها من تا که مردم هم بدان آنها من آزار دل هست آثار دل نیست خاری دل هست غمخوار دل نیست صد بار دنیا بر دوش دل ها بردوش دل ها یک بار دل نیست بردوش دل ها یک بار دل نیست دریا روان است ما پیر گشتیم دنیا جوان است
آخیل نمیشد دیوانه دل کوتاه نمیشد افسانه دل دنیای ویران میشد آبادان آباد نمیشد ویرانه دل آباد نمیشد ویرانه دل دریا روان است ما پیر گشیم دنیا جوان است فردا دیگر مردای دیگر عشقای دیگر دردای دیگر دیگر مردای دیگر عشقای دیگر دردای دیگر دریای دلا یک دم نبخشد دریای دیگر دریا روان دریا روان است دریا روان دریا روان است ما پیر گشتیم دنیا جوان است ما پیر گشتیم دنیا جوان افسر خدم هدایی نیدل را معجزه ایزان افسر خدم هدایی نیدل را معجزه ایزان توتی شده حیران سخنهای تو جامع آن بگویم خودشم شاه گذشتی سوی گلشم قمری و بیغان شد نرگس پی نظاره شود دیده سراپا از بحر تماشا پیرانی در چمنی شفقت چاگد از پرقدر رویت خون دست دلی گل چلالی تو همانا چون باده بمینا
الشرم جمالی تشده یوسف مصری در زاویه چا صدای تو دارن به سروان کلرا انام زلیخا تورل به خیالی سر دل فیت اسیرت رستن نتواند زنجیر بویر سرین پای جنورا کنگل بمترا ابتدا اول بناو میام خدا میکشایم من زبان بهری سناو آن خداوندی کریمی کارساز از نیازی اهل عالم بی نیاز می گذشت عیسی کناری دجله دید که در صحرا افتاد از کله‌ای پوسیده‌ای از تن جدا گشت استخوانی کرده فنا حضرت عیسی بنالد با خدا حال این کله بیان کن تو به ما حضرت عیسی بنالد با خدا هرچی پرسم ای کله راست بگو اهل ایمان بودی و اهل دوست کاری کردی تو در این دنیا چی بود پادشاه بودی یا مردی گدا منتظم بودی یا خود بینوای مخبلی بودی یا مردی سخیه جنتی بودی یا خود دوزخی تشکیلی پادشاه بودی یا مردی سخی جنتی بودی یا خود دوزخی گر چنین کله سخن آغاز کرد سرگذشتی خود یک باز کرد کله گفتا که منم آدم بودم
شهری هندستان بودم پادشاه بودم شهرها مثل شانه این نبود در مغرب و مشرق تمام اینی موردها همه ایوان من خلق عالم بود در فرمان من زیر فرمانم بودن صد فلان هر یکی مانند کوهی در جهان صد هزاران لشکران مسیحا بار نیکو میکشاندن سال ما صد هزاران زن به وقتی سیر و گشت جمله با ساز نوایی ساز گشت صد هزاران بود غلامی زر خرید هر یکی را بنده با زر می خرید نعره میره برف آسمان همچنان شیری بودم من در جهان نام من بود از سلطان جمجمه مال من بود از در عالم رما مال من از مال قارون بیش بود همچو قارون بردرم درویش بود بینوایان را بودم من دستگیر عاقبت روزی اجل شد نزدیک هر یکی چون آمدن نزدیک ما داره ها کردن نیافتن هیچ دوا باری خود بستن به سوی آخرت مال و ملکم هیچ نشودم دستگیرم گفتن ای جمجمه دینت بگوی پس از آن راه حقیقت را بجوی من بپرسیدن خدا گرداشتم نعره از پیغمبر و دین داشتم گفتنی جمجمه دینت بگوی پس از آن راه حقیقت را بجوی
پس از آن چندان بزدن بر سرم خاک و خون گشت استخوان پیکرم 40 سال من در علف بریان شدم 40 سال من در علف بریان شدم از عذاب دوزخ در افغان شدم با 120 سال در آب جوشیدم هیچ نمرده 100 افغان می زدم من کنون تا حال در نام یکم من یکی از بندگان دوزخم گر توانی زنده گردانی مرا میکنم طاعت به تقدیر خدا ناله صابیت چون قبول جمجمه گشت زنده با نام خدا دید 80 دیگر عمر جمجمه کرد تاعت رفت با دل مصطفی نام من بوده سلطان جمجمه مال من بوده است در عالم رمه مال من از مال قارون بیش بود همچو قارون بردرم درویش بود ای خدا یا رب کن بر بندگان کن شفاعت احمدا بر امتان تشکلات هم می بیاید پرگناه ای خدایا می کند این التجا بندت را سوی جنت شاد کن از عذاب آخرت آزاد کن برافو آفرین جانی پدر بر سری قبرم هر سفر یک فاتحه خوان گذار تو بر خدا زاری نما بر مادرت یاری نما بر دادران خواهرت دلدار غم خواری نما اجرا نما گفتی خدا در راه اسلام جان فدا اسلام مپرتا از زبان ذکری محمد مصطفی ایمان را بگیر دانسته باش ای گل پسر
حالی بدی دارد صغیر خود را دهد بالا نگیر دستی یتیمان را بگیر دانسته باش ای گل پسر حالی بدی دارد تغییر بعدی سری من ای پسر نالم نکن جانی پدر بعدی سری من ای پسر نالم نکن جانی پدر بر سری قبرم هر سفر یک فاتحه خوانم گذر از تو شده راضی پدر خوب می رود آسودتر آفرین